سلام دوستان، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. به جلسه پنجم از دوره آموزش توسعه اردو 15 خوش اومدید. اگه یادتون باشه تو جلسه گذشته با همدیگه اولین مدل خودمون رو ساختیم، یعنی مدل دانش آموز رو ایجاد کردیم و توی این جلسه قرار با همدیگه یاد بگیریم چجوری منو و زیر منو ایجاد کنیم. ولی اصلا منو و زیر منو چه مفهومی توی اردو دارن؟ اگه دقت کنین از این بالا سمت چپ وقتی من اینجا کلیک کنم شما منوهای دیسکاس، سیلز، اینوایسینگ، لینک ترکر، اپس و ستینگز رو میبینید. اگه من روی منوی سیلز کلیک بکنم شما زیر منوهای اوردرز، تو اینوایس، پروداکت، ریپورتینگ و کانفیگوریشن رو میبینید و هر کدوم از اینها ممکنه زیر منوهای دیگری داشته باشن، مثل منوی اوردرز که زیر منوهای کوتیشن، اوردر، سیلز تیمز و کاستومر. توی این جلسه ما میخوایم برای ماژول خودمون یک منوی اصلی که خود ماژول رو نمایش بده و یک زیر منوی استودنتس که قرار لیست دانش آموزها رو نشون بده و از اونجا بتونیم دانش آموز جدیدی رو ایجاد کنیم با همدیگه بسازیم. خب برمیگردیم به پایچار. من روی ماژول اودی اسکول کلیک راست میکنم و از قسمت نیو یه دایرکتوری جدید ایجاد میکنم و اسم اون رو میذارم ویوز و بعد روی دایرکتوری ویوز دوباره کلیک راست میکنم و یه فایل جدید ایجاد میکنم به نام menu.xml. منو و زیر منویی که قرار ما ایجاد بکنیم به فرمت XML هستش، برای همین ما یک فایلی به نام menu.xml ایجاد کردیم. قبل از اینکه بخوایم منو و زیر منوی خودمون رو ایجاد کنیم، توی جلسه پیش اگه یادتون باشه وقتی ما مدل استودنت رو ساختیم اومدیم اون رو توی فایل اینیت ایمپورتش کردیم. ما برای فایل های XML هم که میسازیم باید اون فایل ها رو آدرسشون رو توی فایل منیفست و توی لیست دیتا قرار بدیم. خب من اینجا آدرس فایل menu.xml رو قرار میدم و فایل منیفست رو ذخیره میکنم. خب من XML رو اشتباه نوشتم، اون رو تصحیح میکنم و فایل منیفست رو ذخیره میکنم و برمیگردیم به فایل menu.xml. خب شما هر فایل XMLی که ایجاد میکنین باید ابتدا یه تگی رو بدین صورت ایجاد کنین که ورژن XML و انکدینگ اون رو مشخص کنین. خب ورژنش رو همون 1.0 قرار میدین و انکدینگ اون رو UTF-8 قرار میدین و بعد از اون تگ اودو رو باز میکنین و میبندین و داخل تگ اودو منو یا ویوز یا اکشن خودتون رو می‌نویسید. خب ما قراره یک منو ایجاد کنیم، یک منو و یک زیر منو. توی اودو نمونه‌های زیادی از منو وجود داره و ما میتونیم از اون نمونه‌ها الگو برداری کنیم. من با فشار دادن کنترل شیفت F میتونم تو کل پروژه جستجو کنم. من قبلا چون اینجا منو آیتم رو جستجو کردم اینجا برای من منو آیتم میبینید که وجود داره. شما اینجا تیک فایل ماسک رو میزنین و میگین فقط تو فایل های XML جستجو رو انجام بده و بعد اینجا منو آیتم رو جستجو میکنین و یک نمونه رو از اینجا انتخاب میکنین و کپی میکنیم و میاریم توی فایل menu.xml خودمون پیست میکنیم. من برای اینکه ایندنتیشن های این فایل menu.xml درست بشه کل فایل رو با کنترل A میگیرم و بعد کنترل Alt L رو میزنم و فرمت این سند درست میشه. خب من قراره یه منوی اصلی داشته باشم که آیدی اون منوی اصلی رو قراره بذارم منو underline school underline root و نیمش اون چیزی که قرار نشون داده باشه مثل همون منوی سیلز، منوی دیسکاس، منوی ستینگز. خب من اسمش رو قرار میدم اسکول که قرار اسم همون ماژولمون باشه و چون این یک منوی اصلی هستش اتریبیوت پرنت رو احتیاج نداره و ما اتریبیوت پرنت رو حذف میکنیم و سکانسش نشون میده که این منو رو کجا نشون بده
و اگه من سکانس این رو 0 قرار بدم به عنوان اولین منو این رو نمایش میده و اتریبیوت گروپ رو هم ما فعلا احتیاجی نداریم، بعدا راجع صحبت خواهیم کرد. فعلا این رو هم حذف میکنیم. خب ما منوی خودمون رو ایجاد کردیم، فایل رو ذخیره میکنیم و اودو رو دوباره اجرا میکنیم و برمیگردیم به بک آفیس اودو. خب از اینجا باید ماژول خودمون رو دوباره آپگرید بکنیم. من روی آپگرید کلیک میکنم. خب خطایی به ما داده، بریم با هم دیگه ببینیم که چه خطایی داره. میگه که فایل not found audio school view menu.xml. خب برمیگردیم به پایچار. من اگه برم داخل فایل منیفست، ما اینجا گفتیم view menu.xml، در حالی که view نیستش، views/menu.xml. من اینو درست میکنم، فایل رو ذخیره میکنم و اودو رو دوباره اجرا میکنم و برمیگردم به بک آفیس اودو و ماژول مدیریت مدرسه رو دوباره آپگرید میکنم. بعد از آپگرید شدن ماژول مدیریت مدرسه، اگه من روی این قسمت کلیک بکنم میبینیم که هنوز منوی اسکول رو اینجا نمیبینیم. ولی برای اینکه بخوام بهتون نشون بدم که این منویی که با هم ایجاد کردیم درست شده، باید بریم به قسمت settings و حالت دیولپر مود رو فعال کنیم و بعد از فعال کردن حالت دیولپر مود دوباره باید برگردیم به settings. یه قسمتی به نام تکنیکال اضافه شده، از قسمت تکنیکال به قسمت منو آیتمز میریم و از این بالا منوی اسکول رو جستجو میکنیم. میبینیم که منویی که ما ساختیم به نام اسکول اینجا ایجاد شده با همون اتریبیوت هایی که بهش داده بودیم، با سکانس 0 و اسم اسکول اینجا برامون ساخته شده. اما چرا این منو داخل بک آفیس اودو نمایش داده نمیشه؟ برای اینکه یک منو توی بک آفیس اودو نمایش داده بشه، اون منو باید یه اکشن داشته باشه. اما اکشن چیه؟ وقتی ما روی یک منوی بخوایم کلیک کنیم، یه ایونتی اتفاق میفته، یه اکشنی اتفاق میفته و میره یه کاری رو انجام میده. مثلا میره لیست دانش آموزها رو بهمون نمایش میده، لیست خریدها رو بهمون نمایش میده و چون ما هنوز اکشنی رو ایجاد نکردیم و به این منو لینک نکردیم، این منو نمایش داده نمیشه. ما میتونیم از همینجا به صورت دستی اکشنی رو به این منو لینک کنیم. من یه اکشن مربوط به ماژول سیل که قراره لیست فروش ها رو نمایش بده رو به این منو لینک میکنم و ذخیره میکنم و اودو رو یه بار رفرش میکنم و بعد از رفرش کردن شما میبینید که منوی اسکول اینجا نمایش داده میشه و اگه من روی منوی اسکول کلیک کنم شما میبینید که اینجا لیست سیل اوردر رو قرار بهمون نمایش بده و ما چون هیچ سیلی نداریم، هیچ رکورد مربوط به فروشی نداریم، اینجا هیچ رکوردی را بهمون نمایش نمیده. خب برگردیم به settings، از قسمت تکنیکال منو آیتمز و دوباره منوی اسکول خودمون رو جستجو کنیم و اکشنی که بهش دادیم رو از اینجا برداریم. خب شما اینجا میبینید که یه تبی وجود داره به نام ساب منوز و میبینید که خالیه و این منوی اسکول ما هیچ زیر منوی نداره. خب ما میخوایم یه زیر منوی استودنت رو هم ایجاد کنیم. خب برمیگردیم به پایچار و توی فایل menu.xml همین نمونه منو آیتمی که داریم رو کپی میکنیم و زیر همین پیست میکنیم و دوباره من کنترل A رو میزنم، کنترل آلت L تا فرمت داکیومنت درست بشه. من میخوام آیدی زیر منومو قرار بدم منو استودنت
و نیمش رو قرار بدم student و چون این یک زیر منو هستش ما باید یه اتریبیوت دیگه‌ای به نام parent هم به اون بدیم که مقدارش قرار آیدی منوی بالایی باشه، چون قرار زیر منوی اسکولمون باشه و سکانسش رو 0 قرار میدیم به عنوان اولین زیر منوی اسکول قرار نمایش داده باشه. خب من اینو ذخیره میکنم و اودو رو دوباره اجرا میکنم و برمیگردیم به بک آفیس اودو و به قسمت اپلیکیشن ها میرم و ماژول خودمون رو دوباره آپگرید میکنم. بعد از آپگرید کردن ماژول میریم به قسمت settings، از قسمت تکنیکال منو آیتمز و دوباره منوی اسکول رو جستجو میکنیم و اگه به تب ساب منوز برم شما میبینید که یک ساب منو به نام استودنتس ایجاد شده و اگه من روش کلیک بکنم شما جزئیات ساب منو استودنتس رو میبینید که همون اتریبیوت هایی که بهش دادیم، یعنی پرنتش اسکول، سکونسش 0 اینجا قرار گرفته. پس ما توی این جلسه تونستیم که با همدیگه یک منو و زیر منو ایجاد کنیم، ولی این منو و زیر منو هنوز توی بک آفیس اودو نمایش داده نمیشن و باید یه اکشنی رو ایجاد کنیم و به این منو یا زیر منو لینک کنیم که این کار رو قراره با همدیگه توی جلسه آینده یاد بگیریم. خب همینجا آموزش ما به پایان رسید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. اگه دوست داشتین حتما لایک کنین و با دوستاتون هم به اشتراک بذارین. حتما توی کانال ما سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم فعال کنین تا از ویدیوهای آینده ما هم با خبر بشین و خدا نگهدارتون.